perfect an instrument this is. Oh my God, look at this. عجیبه. چقدر اطلاعات روی اینه. اینا چیه؟ مشکل من اینه که عربی نمیتونم بخونم. اما این هر چیزی که یه ستاره شناس در حال سفر لازم داشته باشه رو داره. میبینم که اسم ستاره ها به عربی و فارسی نوشته شده، مثل مریخ یا شمس که همون خورشیده. همینطور نام چهار شهر دارم اینجا میبینم: بغداد، بصره، اصفهان، شهری که همینطور که گفتید عمر خیام در اونجا طول سال محاسبه میکرد، و توس که شهر دیگری در ایرانه. این ایران استرلاب تا جایی حرکت میکند که آفتاب از دو سوراخ آن رد شود. به این ترتیب میتوان زاویه بالا رفتن خورشید را دید. اینجا ربع دایره هایی هست که جدول اندازه‌گیری ارتفاع ستاره هاست. اطلاعات پشت مربوط به محور ستاره ها و خورشیده. وقتی شما ارتفاع خورشید را اندازه گرفتید، با استفاده از این جدول ها و ارقام پی میبرید که چه ساعتی از شبانه روزه. اینها اطلاعاتی حیاتی برای درست کردن تقویم است. ابداع تقویم جلالی که به نام جلال الدین ملکشاه سلجوقی نامگذاری شده، برای خیام جایگاهی قابل توجه در میان منجمان دربار ملکشاه برمغان آورد. در غرب اما شهرت خیام همچنان برای رباعیات اوست که فیتزجرالد در نیمه قرن 19 آنها را به انگلیسی ترجمه و خودش منتشر کرد. این کتاب ها در کتاب فروشی بودند و کسی حتی یک دانه از اونها را نمی خرید. اون قیمت را به یک شیلینگ کاهش داد. باز هم کسی نخرید. کردشون یک پنی که کم ارزشترین سکه زمان بود و اونها را در جعبه بیرون مغازه گذاشت. اما باز هم کسی نخرید. البته برای من عجیبه که کسی این درک رو نداشت که این شعرها رو بخونه و بفهمه که چه اشعار خوبی هستن. اما باز هم برام عجیبه که وقتی که هیچ کس به این شعرها اهمیت نمیداد، یک نفر به ارزش اونا پی برد. مردی به اسم وایتلی استاکس که خودش ویراستار بود، بیرون مغازه نگاهی به جعبه کتابای یک پنسی انداخت، یک جلد رباعیات عمر خیام رو برداشت و خوند و گفت: خدای من، اینا محشرن، محشرن. داخل مغازه رفت چند جلد دیگه هم خرید و برای دوستاش فرستاد. این شروع کار بود. این شروع یک انفجار بود. ترجمه رباعیات خیام به سرعت معروف شد و عمر خیام را وارد فرهنگ مردمی غرب کرد. دیک دیویس، کارشناس برجسته ادبیات کلاسیک فارسی: فکر میکنی یه علت این که رباعیات در میانه قرن 19 هم اهمیت پیدا کرد این بود که زمان انتشارش مناسب بود؟ دقیقا همینطوره. تو اشعار خیام خیلی چیزا هست که به درد انگلستان زمان ویکتوریا میخورد. تردید درباره مذهب برای اون دوره جدید بود. نظریات داروین و زمین شناسا این فرضیه رو تقویت میکرد که جهان خیلی زودتر از این تمدن انسانی به وجود اومده. چیزی که در شعر فارسی و شعر خیام بود برای انگلیس تازه بود. اغلب انگلیسی‌ها تصور می‌کردند که گذشته قدمت زیادی نداره و همه چیز شناخته شده است. اما با خوندن خیام این حس به وجود اومد که گذشته ناشناخته‌ای هست که فیتزجرالد اون رو به شعر درآورده و در اختیار همه گذاشته. یعنی این دانش دیگه مخصوص روشنفکران نبود. متعلق به هر کسی بود که کتاب رو بخونه. به دنبال این اقبال در شهرهای مختلف دنیا انجمنهای عمر خیام تشکیل شد. انجمن لندن هنوز فعال است. به دیدن دو نفر از اعضایش رفتم تا ببینم چرا هنوز از خیام و فیتزجرالد یاد می کنند. خیلی ممنونم که منو به این انجمن دعوت کردید و خیلی خوشحالم که امروز اینجا هستم. چون به عنوان یک ایرانی و ستایشگر عمر خیام بسیار خوشحالم
که دو عضو انجمن عمر خیام زندگی او رو بعد از 900 سال همچنان گرامی می‌دارند. این توجه به عمر خیام و فیتزرال چه علتی داره؟ یه رسم بود که انجمن‌هایی به نویسندگان اختصاص داده بشه. انجمن پیپس بود که فکر کنم هنوزم باشه و انجمن‌هایی برای تکری و دیکنز و بقیه. معمولا در مهمونی‌های شام شما چه اتفاقی می‌افته؟ سالی دو بار جمع میشیم، یه برنامه شام در بهار داریم، یکی هم در پاییز. برنامه هم همون برنامه معموله، غذای خوب و البته یک کاریکاتوریست که از طرف دبیر انجمن که من باشم دعوت میشه تا برامون نقاشی روی منو رو درست کنه. مهمانی شام در واقع بهانه‌ایه برای اینکه شبی رو خوش باشیم و یادی بکنیم از عمر خیام و فیتزجرالد. Omar Khayyám and Fitzgerald. راجر، خانوما میتونن عضو انجمن بشن؟ متاسفانه خیر. چرا نه؟ خیام اگه بدونه ناراحت میشه. واقعا جای تاسف داره. چه نوع افرادی جلب این انجمن میشدند؟ به طور کلی نویسندگان شناخته شده مثل کونان دویل، هنری جیمز، تاماس هاردی، هاسمن، جی ام بری و فهرستی از نویسندگان برجسته زمان. با آنها دور هم جمع می شدن تا راجع به ادبیات، شعر، عمر خیام و فیتزجرالد صحبت کنند و خوش بگذرونن. بیشتر برای اینکه خوش بگذرونن. ترجمه فیتزجرالد از رباعیات در غرب فرهنگ تصویری تازی نیز بنیان گذاشت که نقاشی های روی این منوها نمونه ای از آن است. در تهران نقاش برجسته آیدین اقداشلو برایم از نوع خاص تصویرگری مرتبط با رباعیات خیام میگوید. با کشف خیام، یعنی با کشف فیتزجرالد در حقیقت و به دنبال اون با کشف خیام، بخش پنهان مانده ای از جهان برای غربی ها کشف میشه و نوع خاصی از نقاشی به وجود میاد که شما اگر مجموعه هایی که چاپ شده از نسخه های مصور چاپی دیوان فیتزجرالد رو اگر نگاه بکنید میبینید که اولا چقدر متنوعه و چقدر هنرمندان مهم کار کردن توش، هنرمندان مهم قرن 19 هم. حتی سعی میکنند نوشته رو، مثلا تیترهای بخش ها رو یا اصلا اسم کتاب رو با نوعی تایپوگرافی همراه کنن که شبیه خوشنویسی اسلامی باشه. در چه اصلا خیلی جالبه، این یک نوعی به وجود میاد که مثلا با قلم نی می نویسن، حتی به نقطه میذارن در یه جای، کاملا حس خوشنویسی شرقی و اسلامی رو سعی میکنن حتی در نوشته های این دیوان ها یک جوری ملحوظ بکنن. عکس العملی که از این سمت به نسبت به این مجموعه که در اونجا چاپ میشد و همیشه هم مصور بود تقریبا داده میشه، بیشتر از اینکه به سنت قدیمی تصویرگری کتاب خطی برگرده، به این کتابهایی که از اونجا میاد برمیگرده. یعنی اینا میبینن که این کتاب ها همیشه مصوره و فکر میکنن که اینجا هم باید مصور بکنن. اینا خیلی خام دستانه، خیلی ابتدایی و در جاهایی واقعا غم انگیز از نظر مواجههشون با چنین دنیای عمیقی حاصل میدن و این خیلی جای افسوس داره. من این اواخری تقریبا نمیتونم هیچ کدوم از این مجموعه ها رو ورق بزنم از ترس اینکه این نقاشی ها رو ببینم توش. رباعیات در آمریکا هم محبوبیتی فوق‌العاده پیدا کرد. من برای دیدن بزرگترین مجموعه آثار مرتبط با رباعیات در جهان به مرکز هریرانسم در دانشگاه تگزاس آمدم. اینجا نسخه های مصور از رباعیات هم نگهداری می شود. این اولین کتاب رباعیات مصوره. در سال 1884 توسط یک نقاش آمریکایی به اسم الیهو ودر کشیده شد. اونچه که درباره این کتاب مهمه اینه که بعد از اون بود که مصور کردن رباعیات رواج پیدا کرد. رباعیات شاید بیشتر از هر کتاب شعر دیگه‌ای به تصویر کشیده شده. به نظر من خیلی مهمه که این اولین جلد مصور رباعیات یک نمونه اعلا در تاریخ به تصویر کشیدن شعره، چون تصویر های اون بزرگ هستند و خیلی خوب کشیده شدند.
در آمریکا رباعیات حتی به بدنه فرهنگ مردم هم وارد شد. استفاده از رباعیات به انواع مختلف کالاهای مصرفی هم کشیده شد که بعضی از اونها هیچ ربطی به شاعرش نداشت. مثلا بازی رباعیات که یه دست ورق معمولی بازیه که هر خال اون مربوط به یک مترجمه. حتی پودر شستشوی دندان عمر هم وارد بازار شد که من واقعا ربطش به خیام رو درک نمی کنم. جالبه که در آمریکا اونو به اسم کوچکش عمر خطاب می کنند. بله، خیلی مهمه که چنین احساس آشنایی با این شاعر قرن 11 ایجاد شده. وقتی فکرشو می کنی شگفت زده می شی. فکر کنم این حس وجود داشت که این شاعر داره مستقیما با شما حرف می زنه.